ادله ولایت فقیه عمدهش چیه؟ آیت مقبوله عمر بن حنظله هست. فإني قد جعلته عليكم حاکما. این کتاب انوار الفقاهه، کتاب البیع آقای مکارم شیرازی، صفحه 457 میگوید کلمه حکم، تحکم معنای این قاضیه. امام علیه السلام فرموده من قاضی نصب کردم، داور نصب کردم، نفرموده که من صاحب حکومت نصب کردم. استعمالات فارسیه که رواج دارد بین مردم. حاکم معنایش چیه؟ معنایش فرمانروا. منشأ اشتباه برای بعضی ها یعنی خمینی دیگر همینه که فارسی را به عربی قاطی کردن. روز قیامت شما میبینید آیه قرآن مجید، اون کسی که به خدا دروغ بسته چهرهش سوخته، اون کسی هست که گفت من امام هستم و امام نیست. خامنه ای مصداق این هست یا نیست؟ هست. خمینی نیست؟ هست. ولایت فقیه، ولی ولایت فقیه آیا همین مقوله هست یا نیست؟ یا کسی که امام نیست خودش را امام درست کرد؟ قلت و ان کان من ولد علی بن ابی طالب، باز اون شخص بسیار شیعه ساده بوده، اگر بازم سید باشه میرادین فرمود که سیدم